يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم الله من تتقون. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد. قرآن شريفي ترجمة بديكت هنيود. بسم الله الرحمن الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا. خداوند متعال يقف كسل ملد نخداسس حكم تنصون لحكم بس جناب ابو البشر آدم و دیان سیاق جمع و اشاره اینکی دیان طائفه سمیود چیک بو ابو البشر آدمی فیقونی سیریسی ابلیس و سمیرسی حیه دی سمپو سوسوی بارن دشمنی سونزس چانه دی سمپو لخطاب سون کنتن کره زمینی کبرسه منها دی جنت بیاندسون اکوره کبرسه جمعی آگاما نیمبو سون یعنی سوس ناسوجوک دمسون نیمبو سون نیمبو دیکنا کسل مولد فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اگر نا خدای شدیگنا کنتی طرف لا بشر لا هادی گیونو لمستان کنچی گیونو یومنا گا سوچیگیز ده خدای شخنا لمستان مایون کنی هادی انبیاء کنی اولیاء کنی مثلا تبعیدنا ضرول بو خدایا یعنی خداوند عالم شخلا دی اولیاء کنیز بس بی هدایت بوی پیروی کتو بو بنا کتو خوا جزا بدو این فلا خوف علیهم اولیاء کنید تبعیت خداوند عالمی شخنیانس بی هدایت بلا قبول قرآن هدایت این الله مثلا دیولا قبول کتو بنا ده قبول بکنن لیان اصلا جسمی گلوشمن دنیا آخرت نیستین خوا امان تبسین قیامت لیان عذاب الهی خوف چک دو چخشی خوا لوشمن مشکل کوی حل سنسین فلا خوفون علیهم کوی که خوف چک مد ولا هم یحزنون کوی حاجت گاما روان سنسین یان خوا خلطو سین لوشه من گاسو چک خداوند عالمی فیقپوس امن تغنا ده امان تبکنیمی لیان اصلا کوینسنیان حزنو خلطوی لوشه من فإما يأتينكم مني هدى اگر یونو نا خدای طرف نا کنتی که هدایت چک هادیگ گاسو چگیز ده هادی هدایت بلا قبول بنا فلا خوف علیهم کوین که ده تابع بخانونی که جسمی خوف چک لوشه من و کوین که ده آخرتی سفر بیانویان خلطوی گان لوشه من والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار. اما ده طائفه پو کی کنیز خداوند عالمی ذات پو نبرلا گستاخ و کفر بستن ده کسا مسد پا مثل یهود نصاران نزباتوغا کذبو بی آیاتنا خداوند عالمی شخنا انبیاء کو نیز کور کنس بی آیات نا معجزات انگام تگذیب ارزون ما بین کرستن دی معجزه پستن ما دیو سهر این تگذربا دیوستن ما دیو سهر این تگذربا دون گام تگذیب بین کرتن دی طائفه پوچین دون اصحاب النار. اصحاب النار اصحاب صاحب یعنی همیشه منین بلوشه یعنی ابو النار یعنی همیشه کن من خالدین دن لوشه اولئک اودون تکذیب بکنون آیات الهی سغا انبیاء سغ تکذیب بکنون همیشه جهنم استروزین کن جهنم یالوسن هم فیها خالدون هم و ده آیات الهی تکذیب بکن کن
پیغمبران الهی سا تکذیب ظلم بین کر کنیدی بشری افراد سا فیها د جهنم منو خالدون یعنی همیشه لوشین یعنی دیگه نکن بینچه بین وقتی که کفر سون رسال الله انکار بز آیات الهی انکار بز توحید انکار بز قیامت لکن جهنم خلود لوشین خلود یعنی همیشه یعنی بینچه يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بأحدي أوف بأحدكم خداوند متعال فيحبس بنو إسرائيل كن لخاص خطاب جدبت بنو إسرائيل النسل بو جناب يعقوب نبي فيحبي سلسلة ينخني ده آدم ذات انگاما خواه زرچین بنو اسرائیل پاونکا خداوند عالم از مختلف نعمات کن بس کن این آتی آیات گب نیونکن آیات کن انشاءاللہ مت اشاره بید و خاص خواه ذکر بس بنو اسرائیل چیز اسنارگنا هر انبیاء کنیس کنتی امت کن لا ده عهد میثاق آیه میثاق گب نیونچه اوده مطابق کنتی شریعت یعنی آخر زمان پیغمبر فیق خبر تنسه آخر زمان پیغمبر فیق علامت نشتیسه آخر زمان پیغمبر فیق وسیع علامت نشتیسه دون گما خبر تنسه یود پا چیک نگیم با خواه خاص خطاب بدل بنی اسرائیل پون یعنی جناب یعقوبی سرکیان مسخنیمی اذکروا نعمتی اللتی کنتز ایتو بین دکشیک ما خداست کنتی که دو چوز نعمت چیک بسید پا دون نعمت بگاو بسید پا نعمت بدیو بسید پا بنی اسرائیل پون گنما فرعون خوف و خطر یعنی نجات تنسید پا بنی اسرائیل پون گنما رودنی لیده چین نگنا نجات تنسفین سے کوین دشمن بدن غارغا تنسید پا بنی اسرائیل بیکا نعمت شنمی نگنا من نسلواف حبسید پا دیوز مختلف انواع و اقسام نعمت یود ده نعمت و ذکر باچک کن هدایت طرف لچایت پی قابلیت نه استعداد بخونسین یانو زیاده چجید مسلم سان خداز کسل ملد کنت ذکر باشیان اذکرو نعمتی التي نید نعمت کن کی انعمت علیکم ده نعمت کن دی کف حبس تنصفین و دیر گرنا و اوفو بی احدی نی وعدنا احد کل کنتس وفا باشیک دی وعدنا احد با اشارین خداوند عالم از قرآن کسل ملده و اذ اخذ الله میثاق النبیین لما آتیتکم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إسري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين هنا خداوند متعال يقبض نبي چه نبوت مقام بتانا عالم أحد عالم زارنو ميثاقنا وعدلنين کنتس کنتیر گب نغاز پیغمبر چه محفوظ بچین ده پیغمبر پوز کنتی کتابون لکوز تصدیق بینیموچین و ده پیغمبر پیگه ایمان کن ما لا تؤمنون نبیه و ده ایمان کن سنکوه روز با ولا تنصرون نهو دی شرائطون لقبول بیتازر من ده انبیاء کن گامس کسل موز قالو اقرار نازلی شانه دین کسل ملد اوفو بی احدی می احد نوعده کنده انبیاء کنیس مثلا بنی اسرائیل کن لم موسی بن عمرانیس یا این نصارا کن لم مسیح فیقپوس دیون گنگمز خبر تنصیل خدای احد بدوین توحید لقبول بچه خاتم النبیین لقبول بچه خاتم النبیین وسیب لقبول بیدی وعده کن دیون احد الهین دون امه لحلب چک سیوت بین کنتی امت کن لحلب چک سیوت بنا خدا از داره کنیگن طلب بس چلد ده لب چوسه یود بنا طلب برگزده اسنای انبیاء کنیز خوان لب چوسه یود بنا داره خداست خوان خطاب بید اده کنتی انبیاء کنیز بیان بازید بین پیغمبر نه پیغمبر اوسیا کن قبول و تایید بید زره اودو ده وفا بستاگی کنتان دیگه درول یعنی داره خاتم النبیین لتایید بوز
قبول بس تصدیق و کوی که ایمان کن داره کوی وسیب و امیر المؤمنین و سایر ائمه که قبول بس ایمان کن اگر که تو کن نسنگی وعده که قبول بید خداش چی وعده تنسیود خداش وعده تنسیود گاسو چیز کری رسول بلا روز بوک گاسو چیز کری وحدانیت بلا قبول بوک گاسو چیز شریعت خاص بنگیم با عمل بس که تو یومنا خداوند عالم از وعده بدیو تنسیود کم لنگز عالم پیان جزاپو کرامت المحل یعنی بهشت برین شزده بدو وعده الهی خداست کسل ملد نیدی وعده که قبول بود اینو نسن کنتا قبول بسده وعده بو وفا بید تحت لفظی معنا پلستوس و اوفو بی احدی نی احد وعده که وفا بس کنتس اگر بانکاتو اوفی بی احدی کم نسن کنتی دی احد وعده بو کنتا تنسیدان بهشت نجره و دک وفا بید و دونا و ایای فرحبون ایای فقط گا خطر نجیکس میچنه ما خدای ذات ارگیزگوی که دست کنتن شور پناه کنشه فرحبون یعنی پناه کنما شور نتا شورسک رگوز ده جگه مثلا دو چین خدا قسم فقط نی طرف لکن تن شوره فرحبون پناه کن نی طرف مثلا وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به يا شريف بس ويا سبس أحد لا شرح صوب كسل مولد وآمنوا چزلوگز نمیم با کنتس سنین نچسه ایمان کنشی چیکا بما انزلتو نز نازل بکنی دی رسالت بکا پیغمبری که رسالت چک نازل بس خاتم النبیینی که اوده که ایمان کن چیا چونکه دی رسول بگا نازل سنگان بکی فرقان و قرآن اینان دیوز مصدقا لما معکم کنتان نگیم بای کنی کتاب لدیوز امضا بین تصدیق بین در استوز قرآنیست سامسی حضرت مريم فيق كان نصارى تنصبي تحمد بو دفاع بس مريم فيق بطهارتك شهادة تنهد سانسك عيسى بارن غلط سبرا كون زير يوتين ادي تحمد قرآن زرافع بس عيسى عصمت بك شهادة تنهد مثلا كسل ملد مثلا عيسى كلمة الله إن وديونا تخلو موسى بن عمران بارن سامس قرآن استصديق بد ابني إسرائيل بجناب يعقوب وسائر أنبياء بارن كوين كنازل سومي كتاب مثل الزبور مثل التوراة مثل إنجيل أده إنجيل توراة زبور واقعي كونيكا تصديق بس قرآن الشهادة تنده شان دين كسل ملده آمنو كنت تشزلوك إيمانكم بما ده چيز بككي ده چيز بو يعني قرآن انزلتو نازل بس سيكا بس پیغمبر آخر زماني کا دیما انزلتو دی قرآن پس چی بینیود مصدقا اسم فاعل کده دیوز تصدیق بینیود چیه لما معكم کنتان سابق بنی اسرائیل پونیشیتیا نیمبو یود کنی ده کتاب کن نیمبو یود کنی کنتی ده دینون کنتی ده مثلا انبیاء کن لا تصدیق بینیود یعنی دیون خدای طرف نیوز بین موسی دیون موسی شعبو دیون عیسی دیون عیسی زیزی دیون عیسی مقام بدین دون ما تصدیق بینیود ولا تكونوا اول کافر به خدا کسان مال تعریض بده پس کنتان بنو اسرائیل پون و سابقی لوزکانی ادیانی که دوکانی دمین یا نصارا یهود دیون دی بنی اسرائیل پون و غیر ذالک سب دیون اهل کتابون کنتان دی ترپشا مرگوز گا ترپشا مرگوز خدای فیقبی توحید طرف لا پیغمبر از دعوت تنگ منا پہلا کنتان بین سے دی پیغمبر پر تکذیب بسے خدای کا کفر میکون مرگوز چیه دوی شایسته من چیه چونکه کنتان مشرک ما حسونین فرق یود کنتان مثلا که باقی دهری مذهب سنا لما دین چیه قبول میت پکا چی یود دون لسنا خبر چی محصول زیر بی آزار چی کنتان سنا لکنتی پیغمبر کنیز کنتی کتابون یانو دی پیغمبر آخر زمانی صفات علامتون قرآن صفات علامتون
کوی وسیع صفات علامتون سیسه روشن بسه کنتان بیان بسه یاد دنین تصدیق به مرحله کده من کنتان اولی که بین سه کفر باید بدیو لیگن نه قبیح این لیگن نه قبیح این چند کان دست خطاب به خداست ولا تکونو اولا کافرین به اولین دی پیغمبر پیکا رد و انکار بس تکذیب و کفر بکن کنتان معصوم شی ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ولا تشتروا کنتز معصوم شی نی آیات کن نونسر رنجیا اونا بنی اسرائیل پونی زمانه ده اخبار رحمانیت سب و دیون تصلا نصارین و دیا ترپو چیوت پا کوی انبیاء کو نرگبنا خب کنتیول سایول میونی باریانو کن کلا پیرملت زوا رئیس دنه یاد پنا تورات نه انجیل یانو پیغمبر فیق به علامت نه دیونستی سیود دون کا تو حقیقت کا بیان بنا امتون کا ما اسلامی طرف لاشان کوئی روٹی میں چھچا سون سوما سون چھان چی باس دی یهود پونی و دو نصاراز کوئی دی تورات انجیل یانو پیغمبر فیق به میونی کا صراحت اعلان بس علامت صراحت یوتن ودون کلاز دوق سے تحریف دیک بس لهذا جبنا قرآن اشارك باتين دي يحرفون الكلمة عن مواضعه يوت بي جاگه كنا كوينز كولا تحريف باشرو بس منا عيسى انجيل بيانو چيزر يوت بين يأتي من بعده اسمه احمد زرده دون گاما كولا تحريف بخطر باچك نيمبو خداز خوان زرد ولا تشترو كنتز زون ما زون شيك اشترا به اشاره اسکی مشترک اندیان به معنی با ولا تبیعو یعنی زون ما زون شیک به آیات یعنی آیات کن یعنی تورات نه انجیل خداست آیات نازل بسیار بین موسی بن عمران نه عیسی بن مریم که مثلا چیزره آخر زمان پیغمبر علامت کنستی سانجوک سے ادون کلا کنتز زدوق مزدوق شیک دون مقابل ثمن قلیل دنیا ینسه مقام چیک یا عزت چی کرسیگ مال چی مقابل له و ایای فتقون کسل ملت فقط نزات خدای فقن نسبت لکنتس پرهزگاری بارگوشین تقوا بوز یعنی نه خداوند عالمی کتاب و عزت به حزب بوز انبیاء کن عزت به حزب بوز احکام و عزت حزب بسه دینی که درون تقوا بوز ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون ولا تلبسوا الحق كنتز تلبيس يعني استرع مغزقين بس استرع مسترس حق نباطل نورما نورسو گاه يهود كنيز وهكذا لعل نصارى كنيز چي بيت با زرت با او نچي شغبيانو پیغمبر چي احمد زرکان چي يونچين زر خبر يود دون زره با اما یارم دو منظره این کار بید تلویز بید با یا دیوسو وسیق ده پیغمبر پلا دوبچین اما دی وسیق منظره و دوسو شبهت انگت با تلویز بید با خدا کسال من کنتس حق و دیوسو تلویز بس سن مسون بالباطل باطل نه حق استرم استس مغزبین متون و تکتم الحق یعنی ولا تکتم الحق حق کدمان بس سن مسون حق صمت بچو گناهین اونا پیغمبر فیق به رسالت بو یک حق مسلم کنتی کتاب نیاد ما کردین سزر کوی ولی کوی علامت نشانیم کردین سزر دو کدمان بس سمسون و انتم تعلمون و حال این کنتا علم یوتن سنگن یود و انتم در حال کنتا تعلمون یعنی تعلمونها او یا دون علم یوتن دی سخنه بسو وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين كنتس فيق زنده بسش فيق اصلا جامعا فيق مهم أركان دين انديو هر شرائع إسلامية يكن هر شرائع عثمانية منتهى كيفية شرائع كان فرق يتشكران أصل صلاة وجود يبي لهذا خدا کسل مولد اقیم الصلاة فیق همیشه کنتز قیام بس ہے فیق بندو فیق زوایع مبس
ودون ينبو آتو الزكاة زكاة نم أداب زكاة لعل ديك ظاهر مراد بو قرآن انغا كلمة زكاة يدنا علماء كنز كسلم الزكاة مراد زكاة فطرين من زكاة مالية صدقات تعبير ظاهرا دور جاب نغتس يخشيك بيان دي. وآتو الزكاة زكاة عبدان زكاة فطرة در شهر مبارك زكاة فطرة يومد ودون هميشة فقراء مساكين للج ودون وركعوا مع الراكعين كنتس خدای عظمتی مقابل رکوع بس تسلیم سون سے رانسوسو ذلت تسلیم سون خشوع نگیم بو رکوع باز خدا رکوع یک نوع عبادت خاصگین یا لعل بنی اسرائیل پی زمانه صلات بیان کیفیتی اومده گنا ورکعوا مع الراکعین بس وركعوا مع الراكعين يعني ركوع بخنو نگیم بو رکوع باز شاید اشاره جماعة ركوع الراكعين نجيبه بالمثل غاية مفسرين كثير احتمال بمتاش أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم أتأمرون الناس خدای ذات فيقبوز كان چون چی کسی گریک بید آیا کنتز میون لا سكالتا بالبر نروبوس يعني فقراء كلها تابع بوز يعني قا مشكلات جامعة يدندون يمكن دلق يغز بس برطرف بوز صدقاتهم صوم صلاة دين نور بيرغامي كنت أمر بد وعال إنكي كنتز دي عمل بوما با بس قا مبلغ تك إنا رانسوسوز بيري كاكتو اگر أمر بند بير پورانسوسوز انجام تنمر وشين سوك بني إسرائيل بون لا مزمت و كاتيكسون أتأمرون الناس كنتز من لسكويتا بالبير نورو بوز يو بوز دو بوز سلا إرحام بوز فقرات دوز أما كنت ميباجا وتنسون أنفسكم رانسوين نفس بكنتا نسيان سنسر جدجا وأنتم تتلون الكتاب وكنتز تلاوت بدر حالك كتاب كنتي كتاب كن ديال هر زمان كتاب يود أنا كتاب كن نتا قرآن يود بني إسرائيل كن لكنتي توراة يود مسيح كن لكنتي سنباس عيسى كنازل سوم إنجيل يود دون تلاوت بيت أما دي أحكام بيقدول بيت بمهمين وأنتم تتلون الكتاب در حال كنتي كتاب تلاوت بين دي تربو بيت تزرقان مزمت أفلا تعقلون آية كنتز تعقل فكر باممتا يعني اگر رانسوسوز تعقل بنا رانسوسوز نوروز کوس میبچ است کو خلاف عقلین پس یاد تعقل باروش واستعینوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين کسل مولد انسان لگاه پریشانی اومد خداست کسل مولد واستعینو کنتز امداد رغز توسل لن رغز لن کنتی مشکلات یعنو چی بالصبر که و دون الصلاة که از مفسرین کسل مولد صبر کنایه این روزه چیا روزی انسان تقصد خمسه صبر باروز ودون تقول هر محرمات إلهي كان اللقل ما يتقول الصبر وشين صبر في المعصية معناه بلو عندي قا واجبات إلهي إنسان ملك ولا الصبر باربوس هنا داره بيا روزا دون قاه إنسان لا أزياد كان الصبر نجيمو إنجام تامل واستعينوا روز لنتك صبرك ودون الصلاة صلاة يعني بيا بعد بيجا سيا وإن هذه فيها كل كبيرة هر انسان لفيق آسان سوشمنتو لفيق بو چو ان الجنته ان سنگین ان مگر اینکه کوئی سنین بیان ایمان برات بیون سے خدا نسبت لخشوع یا نه آدون لدی صلات باللیگ یا نه قررت عین جنبه این لہذا حضرت فیق پیغمبر اکرم روایات یعنی ده می قررت عین کو صلات این لہذا صلات خاشعین کا آسان نجنبه این و الا خاشع مکان بالاخره دوني كافيا الجنتين سنجينين كان كسل مولد وإن هذه الصلاة لكبيرة سنجين وثقيل والجنتين إلا مگر إنكي دمؤمنون كي كوين ننگوس بيانوك خداي معرفتنا خدانا نسبة لخشوع نرگو پزنا جيكسمو يتن خداي جيكسمو كين سنين يانوك يوتن
odun la solar le yang na yang mona aniz na propain مثلا الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون دي الذين بظاهرا خاشعين لتوصيف يوم الذهب يعني دي خاشعين كن كي كوينز يقين جغتان دي ظن بمعنى يقين ظن يقين فريون سامون بده أفعال قلوب ينتظر ظن بمعنى علمان يعني كنت يقين جغت أنهم كنتم ملاقو ربهم مثلا خدای ذات بنا لقاء چجن يعني دي دنيات بگنا مثلا انتقال سنس قبر و برزخ و قیامت شد رحمت الهی بهشت برین سبحان مثلا چجن حساب و موقوف قامت توی بس چجن دي اعتقاد بولا يقين نگیم با تسلیم یتن و انهم الیه راجعون كنت يقين جغت كنتم الهی خدا ربی طرف لا مثلا رجوع چچین خدای محضر یعنی خدای ده کرامت محلونی کا خدای جاگونی کا مثلا لبچین زربی یقین جفسیوتن اودونی فارس فیا yang mona aniz na propain يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين يا شريفان ين تقراسون كيدين شونتي مزيد نقطة تجيوت لبني إسرائيل بون يعقوب سيكيان إن كانون كنتز دران إتوبوز دي نعمت كن كيناس كنتيكا نازل بسمين چو نعمت بو موسى بن عمران كان شزده بس موسى واسطي کا فرعون ظلم نا قهرنا کوئی ازیات اشتگنا نجات تنس مختلف نعمات كان تنس كونسكونس بنا رضا چگیان نگنا چومیک جونس تین ستانز ده فانفجرت من حسنة 10 عين دور گرنا يونچات ده يوتك نعمات تنس ده ذكر بوس عليكم دخات كنتان بني إسرائيل بون لديوتك شسرا بس ديوتك نعمت تنس ودون أن خدای ذات بس كنتان مرتبة فضیلت تنس على العالمين كنتي زمان يعني زندگی بینو کن اسائر اممون كنتان افضلیت تنس واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون كنتس تقوى كنتن خدای ذات بلجیک سدو كنتس تقوى بوز دجاق بوی فريس دجاق بو كنتن يونچت گامیکا يعني كنتن شیه یود بیجاق بو لبجین قیامت صغرا لیکن تنگان می کلبچین دیرگرنا برزخنا قیامت کبرا یود ادجاق بولا دارن نکن تنجیک سزوره دجاق بوی فرس کنتس فن می عمل چک بسه قلب سلیم نگیم بو اعتقاد خاص سلیم چک جمع بسه ذخیره بات حسونسین واتقو یوما دجاق بو کرن کن تنجیک سدو دجاق بو گاتوش گیود لا تجزی نفس عن نفسین نفوشیگیز یم نفوشی نجات تن سے بدل لشا یا خود جگ خطر پیانه پود تن منین ممت ظاهرا امام حادی روایت تگیود کی اذکر مسرعک بین یدی اهلیک فلا طبیب ینفعک ولا حبیب یمنعک کرز کری موتی ستروق فین میده جق و سمندوک دنار خطر ستروک فین می وقت بودو سوشگین عادتاً اصلاً ده مریض بلند دواتاً می طبیب کنان وجود مید و حبیب نکرم خب حسبون تیرشسته گامد کی که روز بس موت بو کری کندل زخستان کنچی از آیه شریفه بین کسال ملد کنتز دجاق بول زوره دجاق بوی خیال نا ذکری انو دوکتا تقوی بسه لا تجزی یم دن جزاتاً سه یا چوکچامین تجزی یا چوکچامین کافی شجمین نفوشیز یا نفاشی بدل قاد خطر بیان نجات تامین جمین ش ذره برابر ولا يقبل منها شفاعة ودون د نفس پیش دیگه ای نفوشیز یا گاسویون سه
چون چی واسطه شفاعت سون ستجق به مشکلات یانو حل بگذارو دوان بانگین چمید ولا یؤخذ منها عدل و ده نفس به بدل عدل عدل یعدل عدل به معنی بدل یا دی بدل یا دیان دیگ مال چک تنسه بگودیون بگذارو دوان ین چمید ولا هم ینصرون پان ناصر چی تبسه پان روزمی تبسه کنتن مورد نصرت یانو کن واقع شجمین اگر دی عالم پیگران سوسوز ایمان چی عمل حسنه عمل صالح چی اگر کلی مجلس نارگنا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم